ادامه بازداشت و اچیستگی مقامات قدرتی در ولایت مختار کوهستانی بدخشان. وزارت کارهای خارجی جمهوری تاجیکستان در رابطه به حادثه سرحدی در مرز تاجیکستان و قرقیزستان اظهارات نشر کرد. معین شده است که تاجیکستان یکی از 3 کشور دستنگر به پول مهاجری کاری در جهان بوده است. بازداشت 2 زنی که کوشش انتقال بیش از $350,000 را از ازبکستان به تاجیکستان داشتند. 2 پیوند خرسند مزاروف را که روز 12 ایون در جریان عملیات مقامات کشته شد، 13 ایون در محله تیرچیت یا اوپیدی مرکزی بدخشان دستگیر کرده اند. طور رادیوی آزادی با تکیه به منابعش اطلاع می دهد هرچند از بازداشت ممتاز مزاروف برادر و آزاد مزاروف جنی خرسند مزاروف 2 روز سپری می شود، از جانب مقامات در این باره چیزی گفته نشده است. ستاد بین اداروی تامین امنیت و ترتیبات جمعیتی در بدخشان گفته است که مزاروف بر اساس 11 بند قانونی جنایی گمانبر بود ولی به بازپرسی حاضر نشد و هنگام مقابلیت کشته شد. پیوندانش و یا افراد نزدیک به او در این باره اظهار نظر نکرده اند. سامانه پمیر دیلی نیوز نوشت که خرسند مزاروف و زائر رجبوف خود را منفجر کردند. همچنین رسانه می نویسد که حداقل 3 ساکن دیگری محلی تیرچید یا اوپیدی خاروخ که در همسایگی خرسند مزاروف میزیستند نیز دستگیر شده اند. از آنها منابع خبرگزاری محمد نظر قربان بیکوف، شمشیر نورمحمدوف و نکزات نورمحمدوف نام برده اند، اما مقامات این خبر را تصدیق یا رد نکرده اند. وضعیت در ولایت مختار کوهستانی بدخشان از ماه می امسال به این طرف پیچیده است. در جریان عملیات مقامات در خارق و روشان تا این دم 10 نفر را کشته و زخمی کردند و 10 کس دیگر را دستگیر نموده اند. وزارت کارهای خارجی جمهوری تاجیکستان در رابطه به حادثه سرحدی در مرز تاجیکستان و قرقیزستان اظهارات نشر کرد. در اظهارات وزارت کارهای خارجی تاجیکستان که عصر دیروز نشر شد آمده است که 14 ایون سال 2022 در منطقه مسئولیت دیدبانگاه سرحدی کیخ واقع در جماعت واروخ شهر اسفره جمهوری تاجیکستان مناقشه مسلحانه نوبتی به وقوع پیوسته ساعت 6 صبح به وقت محلی دیدبانگاه سرحدی مذکور از جانب خدمتچیان حربی قرقیزستان با استفاده از یراق گروهی و مینومیات‌ها به حمله ناگهان گرفتار شد. وزارت جانب قرقیزستان را به سر زدن مناقشه عیبدار دانسته کردار آنها را عملی تجاوزکارانه بی اساس و اغوا انگیزانه عنوان کرده است. در اظهارات ذکر شده است که در نتیجه زد و خورد سردار دیدبانگاه سرحدی کیخ جراحت برداشته به بیمارخانه جماعتی دهاتی واروخ انتقال داده شد. عین زمان وضع سلامتی او از حد وزنین ارزیابی می گردد. اما از خبر کشته شدن یک سرباز در اظهارات چیزی گفته نشده است. گفته می شود در نتیجه گفت و شنودهای فوری با تشبث جانب تاجیکستان میان نمایندگان سرحدی طرفها دایر شده ساعت 7:30 به وقت محلی سنه 14 ایون آتش بس میسر شد. این هم در حالی است که در رسانه‌های قرقیزی گفته می شد وضع دوباره بعد ساعت 8:40 متشنج شده بود. از جانب تاجیکستان وزارت کارهای خارجی در اظهارات خود با تأسف تاکید کرده است که عملهای اغوا انگیزانه قرقیزستان بر ضد تاجیکستان خصوصیت منتظم گرفته اند. این عملهای غیر قانونی وضعیت در سرحد را تنها مشکل کرده به نگهداری فضای همدیگر فهمی و همسایگی دوستانه مساعدت نمی کند. گفته شده است که تاجیکستان عملهای اغوا انگیزانه خدمتچیان حربی قرقیزستان را محکوم کرده از جانب قرقیزستان طلب می‌کند تا جهت پیشگیری چنین مناقشه‌ها در آینده چاره‌های بی‌تأخیر اندیشد. قابل ذکر است که صبح دیروز با نشر اظهارات کمیته دولتی امنیتی ملی قرقیزستان سرحدبانان تاجیکستان را متهم به سر کردن مناقشه نموده بودند. بانک جهانی کشورهایی را در جهان معین کرده است که نیازمندی بیشتر به انتقال پول مهاجران را دارند. تحلیلگران بانک جهانی در سال 2021 کشورهای جهان را معین کردند که تناسب درآمد پول مهاجران از افراد واقعی به مجموع محصولات داخلی بیشتر است. همین طریق در سگانه اول در برابر لبنان 54% و تانگ 44%، تاجیکستان 34.5% جایگیر شده اند. در این باره در گزارش نوی بانک جهانی با عنوان مهاجرت و رشد گفته شده است.
گفته می شود که تاجیکستان از لحاظ نیازمندی به انتقال پول مهاجران برای پیشرفت اقتصاد در بین کشورهای پساشوروی در جای اول بوده. حجم انتقال ها در سال گذشته تقریباً 33% مجموعی محصولات داخلی را تشکیل می داد. طبق معلومات پیشنهاد کرده بانک جهانی در سال 2021 واردات پول از افراد واقعی به تاجیکستان حدود 3 میلیارد دلار را تشکیل داده است. مؤلفان گزارش همچنین توجه را به آن جلب می‌کنند که ورود پول‌های انتقالی به تاجیکستان در سال 2021 بیش از 2 برابر از حجم صادرات کالا و خدمت‌رسانی خود تاجیکستان بوده است. مؤلفان گزارش همچنین توجه را به آن جلب می‌کنند که ورود پول‌های انتقالی به تاجیکستان در سال 2021 بیش از 2 برابر از حجم صادرات کالا و خدمت‌رسانی جمهوری بوده است. ماه اپریل سال روان تحلیلگران بانک آسیایی رشد کم شدن حجم انتقال مبلغ‌های مهاجران کاری تاجیک را در سال 2022 به حساب دلار 50% پیش بینی کرده بودند. کارمندان خدمات امنیتی دولتی ازبکستان 2 زن را در مرز بازداشت کردند که می‌خواستند $350,000 آمریکایی را از ازبکستان به تاجیکستان انتقال دهند. طور خبرگزاری پادروبنا.uz خبر می‌دهد جنایتکاران در گذرگاه کزرمه بیکابادی ولایت تاشکند بازداشت شده اند. هنگام تفتیشات از یک ساکن 42 ساله بیکاباد $166,000 و شریک 28 ساله اش $190,000 در مجموع $356,000 آمریکایی دریافت و مصادره کرده شده است. ضمن تفتیشات پیشکی معلوم شده است که این زنها با درخواست یک زاده تاجیکستان پولها را در کیسه های مخفی در لباسهایشان پنهان کرده خواستند به تاجیکستان گذرند. این بود شرح خبرها تا این دم. برنامه های دیگری ما را در شبکه یوتیوبی پیام تیوی و تلویزیونی ماهواره‌ای پیام تیوی پیگیری کنید. با ما باشید.